جناب آقای ریاضی عزیز رو تشریف میارم و مورد تقدیر شایسته شما قرار میدم. بسیار ببینید ما هممون یه سری آرزوهایی داریم که میخوایم به این آرزوها دست پیدا بکنیم. اهدافی داریم برای خودمون. برای این اهداف باید برنامه‌ریزی بکنیم. باید فعال در واقع تغییر بکنیم این اهداف رو تا بهش برسیم. من خواهشی که از شما دارم به عنوان دانشجوی رشته کامپیوتر اولین کاری رو که در شروع تحصیل میکنید برای خودتون هدف تعریف کنید. کاری رو که بدون هدف تعریف بشه معمولا به نتیجه نمیرسه. تعریف خود هدف یک کار خیلی مهمیه. از تمام اعضای اصلی و هیئت رئیسه انجمن بیگ کانفرنس دعوت می‌کنم تشریف بیارید. و 25 نفر از دوستانی که امروز کادر اجرایی انجمن علمی کامپیوتر برای همایش بودن و مطمئنم سال دیگه این دو رقم 3 رقم خواهد شد. چرا؟ به خاطر اینکه ما هیچ مانوری روی هیئت رئیسه نداریم. اعضای انجمن نه هیئت رئیسه میشناسه نه اعضای عادی میشناسه. همه عضو انجمنن.